هم با اینجا با تو اینجا. خب بچه خوش آمد به ویدیو من. ببخشید چند وقت ویدیو نگذاشتم. آخرین ویدیو 1 ماه پیش بود. اصلا این ویدیو بازی میخواد من دارم اینجا حرف میزنم. خب بیا اومدیم گیم اپ بیاد یه دفعه هنده داریم جامپ زدیم. خب بگیم پوجا فلان چه آخه بده کی میخواد اول یه دست بگیم بالا بیا نت ایوان. خب بس میبینید آقای حبیب از آقای خیبس پاتوک بچه پاتوک اینجاست. ولی بازم کسی توش نیست کم آدم داخلشه. بس من دیدم بس اونی که تعدادش چه زن دیگو اونی که تعدادش مثلا پوکسته فایر و همشون من قبل یه ویدیو بزنم ولی سرسر خیلی اونجا زیاد بود. ولی اون چی زده؟ چی زدی تو درک؟ وای خب بچه سرور اصلا کسی توش باورشون بیم بدفاست میم تو آب از اول بازنیم خیلی منطقه. اینجا پورتال نداره هست ولی خب سولو داره نزود برم تو لابی دوباره. این کمه تعداد پلیر باشه ولی اصلا کم باش بهتره. خب دیگه خب کسی اینجا نیست با من لفت میدیم بریم. خب نکن بیاد باز همیشه در این شروعه ولی میشه دختره ما چیه؟ ما دویله ما دویله میام با این آبی نفیس یه ونگ خوب زد دوست دارم. بعد به این درخواست دوست نه خوش یاد باش یارم شده با یارم خوب داریم یارم خوبه دوست کیپ دارم من مردم کیپ دارم یاد نیست تازه وارده من زدم ولی خیلی سختی میشه ویدیو What? چه آن اینه؟ نه واسه ویدیو اما بیج بزنیم میگه بیجم این شکلیه بیج دیگه بلد نیستم. هشه تو زدیم معلومه. خب حرفی تو زدی معلوم بود خب دقیقش حرف زده بعد میگه صدا من داخلش نیست بش توجه بهش نکنید. فقط اگه میخواد چند وقت دیگه دین آیدی
فیفاش بهتون بدم. فیفای پلیر یا اون بده یکی رو زد یا اون نوبه یا که علیکی اینقدر میان بد میزنن بعد بیان بگم بهش داک شمشیر میگیری. خب پول نداریم گیدم. آخه چرا یاد نرخ دلار میفتم وقتی پشما میبینم. میگیره چی؟ تو 15 تا پشم میگیری به 4 تا در صورت که 4 تا میشه. یعنی تو هر باید 4 تا بید ولی تو در این صورت هیچ. این ایمال استوریج کجا؟ اینجا ایمال استوریج دنبال ایمال. بس اینا به چی میگن؟ اسپان ایمال. عجب اسمی. اسم واقعیشون از این بهتره. ببین دایمند هم این چند دیگه هرچی یومی هم میشه برید چون یادتون وای نت ایوان بهترین نت جهانی. نتی که در تاریخ آی یکی از دوستامو آی خب وایسیم اینجا بگیریم دیگه. یعنی بهم بده بهم دایمند بده. خب حرفم بس شد در واقع. شادنس خرید آبی رفت واسه مشو بده خودمون کسی نویسی هیچ من دیگه شو گوش آها بیا با گیم میگه تو گیم اپ تیوکس ماین برم علافیه اینا بیشتری داره. میگه داری چی؟ تیوکس ماین میزنه بالا سعی کن بالا چه دیگه بیا. دارم ولی حوصله ندارم. اوه شب دست گرفتم. چی میگم؟ پروتکشن گرفتم. یا اون بد زد. خودت باش من 2 تا مول دارم. یه چیز خوب بگیرم با این 2 تا مول. میگم چی میگم 2 تا مول دارم با یه چیز خوب بگیرم با این 2 تا مول. خب بده خب بیاین یه چیز خوب بگیریم با این 4 تا. با 4 تا یک چیز مزخرف نگیم مثلا شمشیر بگیم. شمشیر اصلا 4 تا هست. آره شمشیر 4 تا بود. نه شمشیر 4 تا بس باکی من باکی یکی دیگه بهتر از واسه میتونم نابگیرید کنم. نکبک یکی آخر فقط چرا خسیسی سازندگی نکبک یک این شد 2 تا. خب من یکیشو میذارم اینجا. یه فکرم بدون رفت قرمز ما تو موندیم کار. خب بعد چرا این بدواز به یک می حرف بزن باتون واسه یه اصلا کجاست؟ کشتیش؟ کشته؟ شد واسه این وسایل خوب بگیم. ناکبک داریم. من از اونجا که آیتون میگم شروع بشیم چی بعد آموزش پوجا فلانچ هم به شما میذارم. 2 تا من پویزشن بگیرم. واسه با پروتکشن خوب بگی. الان مثلا الان اینجا دایمنده حرفم قشنگ.
نکشت. من حرفا کشتم بوده ولی اون نکشت. نگید نوبم نکشت. شما دیدین من داشتم که اصلا کنه اینجا نمیکنم. من خواستم بکابم آیکوی پرو بودم بعد میگم پرو. اینطور که من هی میخوام رفت آمد کنم اون برج میلاد میکنم. هی رفتم تو بدمون یا کلوزان دوتا میمال دار. خودم اپی میچسب بیم باش بید. چرا؟ آخه چرا؟ من تو میخوام بوش بدم آقای بگی سو ایمرال بگی دایمین کن خودتو. فول دایمین چیم؟ بدون هیچ کلیک کردن ببری خیلی سخته. 6 داخل می از بخش شونام بدوزدیم یعنی میم بکشیم. یعنی متوجه ورود ما شد. ای خدا لباسه علی کجا رفت؟ بگم رفت شد. فایوال از کنار گوشم رد شد بچه ها. دیدید؟ خودم با چشم خودتون الحلال المس هی الحلال هی فوتبال بهترین بازیه. بهتر سخته دارم میمیرم. یه دونه مونده یه دونه بده همون یکی بده تو بده میام تو ایمال اسپریت خوبی. همین یه دونم تازه اومدم داشته دیدم. پروتکشنم خدا من چرا اینو میگیرم؟ بوده چون حالا اینه میخواد جلوی من چه زانوی بزنه؟ دلغکی دیگه دلغکی و دردی بیدرمون. این همه بازی کردم ولی اینقدر نمادم. وایسا من سوسپک دارم. خب بچه بعد آموزش سوسپک دارم خیلی آسانه وارد فول داره کجا فلان چه میشید. من مثلا حرف خلاصش میگم وارد فول داره کجا فلان چه کشتش. وایسا چون این شکلی گیم احساس میکنم اون یارش اصلا نیست. وایسا این بالا یا باید این بالا دلغک فایوال گذاشت من انداخت. اتک نمیخور وای اتک نمیخور دیدید؟ دیدید اتک نمیخور. بودیم قصرت ایمال نسایی بش بای این چیزا خوبی نیست. یکی از اونا ویدا دقیقا این بیاد آپگرید میشه. بازی با اینا همکاری کرده. حتی بودش میخریدی اینجا باید خود کاوه میزدی شما کالا میشدی بعد مثلا یه چیز سوف میزدی. آپگرید ستا بطرق میکنم
یا فولی شده. ما هم بیام توالت. وایسا شاید هنوز پا اصلا دمشش هم جد بود من اون که زدم ارزش نداشت. ای یا من تو چیتری چی تو کرده طولانی ترین بیت واسه عمرم همینه. باشه یزدم یک بیت واز و سسپک نه نمیتونم سنگین میشه پینگ ما قرار الان مثل یک تیکه آشغال بشه چون قرار بیم دور بشینیم. آها راست شد دیگه ماشاءالله. آی دیگه گفتم پینگم قرار آشغال شه. چرا یا اونا همیشه میمیرن؟ چند دقیقه بدام آف میشن. احمد مسلمین اینمی فایر بازه اینجا فایر باز گرفته توی اسپند میده. اوه اونجا هم هست چند تایی هست. بس از این هم فکر کن خیلی بتونم کسی حساب بشم. 3 تا 2 تا میشه مال اوناست که یا بود خودش. احمد مسلمین یا اصلا نمیاد تو بیدشون. پش دستت میگیری اصلا میتونم من اینا بکنم. الان ما یه جا گیر میدست. خب جانسون ها دیدی مثل جانسون اینطوری پرید گفت ها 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 کسی نمیتونه در مقابل من. 2 تایی ما فاینال شیف شدم. خیلی مسخره مردم. وای خب بچه ها خداحافظ. آموزش دانشجویی داخل بازار دانلود میکنیم. بعد اون سوسپک گذاشتن. اول من برنامه رو ببندم. اینجا باختیم فیفا. بعد اینجا تو آپدیت های جدید آپدیتاش این بخش اومده. اینو میزنید شما. بعد میاد اینجا میاد نشان داد مثلا نشان داده شدن این نشان داده فایل های پنهان رو میزنی. بعد مثلا میای اینجا به سوسپک دانلود میکنی به سوسپک هایی که به جاوا باشه. اصلا فکر کن چیه. بعد اینو میاری میندازی میاری اینجا به ماینکرافت توی بخشی به سوسپک. من اینقدر دارم. خب دیگه مثلا فوزان رو اینو بزن این پلیت دیگه. خداحافظ بچه‌ها. این آموزش امروزمون بود و بازی کردنمون باختیم.